انگیزه شما از سخنرانی چه بوده است؟ اگر اعتقاد داشته باشیم ارزش یک نویسنده متعهد از خلق ادبیات انقلابی و بیان در جامعهش در عصر نتوان اساس، رسالت و پیام شما در این رابطه چیست؟ رسالت و پیام تازه‌ای من ندارم، فقط میخوام که ما بیشتر خودمون رو بشناسیم. نویسنده بعضیش تکراری نمیخوام. نویسندگان جوانی را که هنوز چاپ یا منتشر نشده است چگونه ارزیابی میکنیم؟ وقتی چاپ و منتشر نشدن من چی را ارزیابی؟ همینقدر میتونم به شما بگم که در ایران هم درست مثل خارج از کشور نویسنده و شاعر خیلی زیاد شده. باور کنید وقت زیادی از من صرف خوندن آثار جوانان میشه. من خیلی خوشحالم، ولی که فکر میکنم یک ضرورت آموزگاران یا بزرگترین آموزگاران خودت را چه کسانی میدن؟ من یک آموزگار بیشتر نداشتم که اون بزرگترین آموزگار من هم بوده و اون پدرم بود که اصلا هم درباره نویسندگی و این چیزا اطلاع فنی نداشت و در همه عمرش هم بیش از 2-3 بار با من حرف جدی نزد. یک بار وقتی بود که داشتم از خونه مهاجرت میکردم. حالا شما از ایران مهاجرت کردید به خارج، ما اون زمان از ده مهاجرت میکردیم به شهر و نوجوانی بودم. به من گفتش که یک جمله بیشتر بهت نمیگم و اون هم این است که خودت رو نگه دار. این تمام آموزشی بود که من از او گرفتم برای تمام عمرم. در یک مقطع دیگه که از زندان برگشته بودم رفتم پهلوش، گفتم که خیلی پریشان و پکر و بی‌حوصله‌ام. او به من گفتش که برای رفع این کسالت ها کار کن. اون چی که مرد و زنده نگه می‌داره کار هستش. بعد یک بار دیگه بهش گفتم شبها کار میکنم و خیلی خسته میشم و صبحش آدم نیستم. گفتش که اون چه مرد رو از پا در میاره بیدار خوابیه. سعی کن که صبحها برخیزی و کار کنی. اون دوتا رو قبلی رو تونستم به کار ببندم، اما این سیومی رو نتوانستم. بنابراین معلم من یک نفر بود و مهمترین سخنان حکیمانه رو در طول یک دوره 40 ساله هم از او شنیدم. در سخنرانی گفتید این انسان نمیداند در قرن 20 زندگی ما یا در قرن 4 هجری. با توجه به این که این دو تاریخ یکی هستن منظورتان چیست؟ ببینید دو تاریخ یکی نیستن. وقتی که ما اشاره میکنیم قرن 20 میلادی، میبینیم که این قرن 20 میلادی این تاریخ داره خودش رو برای قرن 21 آماده میکنه. همین سوالی که شد مسائل اروپای شرقی رو چگونه میبینید، استنباط من این هستش که این اقدام خجسته برای آن است که بشریت خودش رو برای قرن 21 برای زندگی در قرن 21 داره آماده میکنه. اما در همین حال که ما در همین قرن 20 زندگی میکنیم، اما از اون جهت در قرن 14 هستیم که ما هنوز فرصت نمی کنیم سر خودمون بخارونیم. از تفاوتی هست بین قرن 20 میلادی و قرن 14 هجری.
انسان سوم که ما شدیم آیا ممکن است نمونه از انسان دوم و اول به ما نشان بدهید؟ آیا در وجود آن دو نوع دیگر از انسان ضعف‌ها نیست؟ انسان اول و دوم اونهایی هستند که به کار و سرمایه تقسیم شدند. در وجود اونها هم ضعف‌های بسیاری هست که خوشبختانه در صدد رفعش هستند و شاید یک معدل انسانی پدید بیاد. و نقاط قوت او آیا باعث سعادت و خلاقیت که بدان اشارت نمودید شده است؟ بله، نقاط قوت اونها باعث خلاقیت شده، ولی سعادت یک مقوله است که ما چگونه اون رو ببینیم. علی ای حال اون چی که وجود داره، این دو انسان همیشه میتونن ما رو مورد تحقیر، نکوهش و چیزهای دیگه قرار بدن اگر که بخوان، و تفاوت دارن با ما از لحاظ موقعیت و ابزار و دسترسی به فن و صنعت و تکنولوژی. شما حالا باید در تهران باشید تا ببینید برای به دست آوردن یک لنت ترمز چقدر باید بدوید. اگر گیر آوردید تازه مطمئن نیستید که سر پیچ جاده چالوس وقتی میزنید روی پدال ترمزتون بگیره یا نگیره. اونجاست که میفهمید صنعت و بی صنعتی بودن یعنی چی. نمیتونم بخونم. آیا طبقات و منافع طبقات اجتماعی چه انعکاسی باید در هنر و ادبیات داشته باشد؟ من فکر میکنم که اول طبقات و منافع طبقاتی باید وجود داشته باشند تا بعد در ادبیات منعکس بشن. من گفتم روند زحمت و جون کندن از یک سو و روند ثروت اندوزی از سوی دیگر از کنش باز نمیماند، اما این به منزله تشکیل طبقات نیست. در جامعه غیر صنعتی طبقات مشخص اونجور که ما در کتاب ها خوندیم تشکیل نمیشه. برای اینکه تا اونجایی که ما خوندیم طبقات در رابطه با صنعت و تولید هست که پدید میاد، اما جامعه‌ای که فاقد صنعت و تولید هست یا دست کم صنایعش و تولیداتش اون چنان است که هر از گاه که لازم باشه میشه قطعش کرد، طبقاتش هم بنیادی به اون صورتی که مثلا در فرانسه یا در آلمان هستن نیستن. اما اگر طبقات اجتماعی به طور مشخص وجود داشته باشن، طبیعتاً بازتاب ادبی خواهند داشت و باید که داشته باشن، کما اینکه در انگلیس داشتن، در همین آلمان داشتن، در فرانسه داشتن و جای دیگر هم داشتن. مشکل ما این است که نه اینیم و نه آن.